سلام، برابکس یوتیوب، سوهل اقتصادی هستم. بعد تو یه برنامه داریم مخصوص آدم های سنبالا که بیخیال زندگی میشن. من الان مام بزرگ خودم 85؟ نه بعدم الان باره بابا تو هم به جون خوده دیگه 88 بودم، الان دیگه 89. نه بابا به جون دمه دیگه مامان جان 90 سالشه. بعد من چیزی که احساس کردم توی مثلا 10 سال گذشته زندگی دیگه زندگی نمیکنه. بابا بزرگم 2 سال، یعنی 8 سال پیش مرده، 7 سال پیش مرده دیگه. مامان بزرگم من ندیدم زندگی بکنه بعد از اون. مثلا من فکر میکردم که بابا جون مثلا از دنیا بره، تو خب یه خورده بالاخره وقتت آزاد میشه، شب مثلا یه مسافرتی بری، خود به خودت برسی، با این مامان حال کنی، ولی هیچ کاری نکردی، فقط مونی تو خونه و به نظر میاد فقط وایسادی که بمیری. و من سوالم اینه که چرا این کارو میکنی؟ آیا به خاطر اینه که خدا گفته بمیری میری بهش، منتظری بری بهش؟ نه عزیز من، هیچ که نمیاد. تو آمده منو ببره، گفتم نمیام. آره با کی ببرم؟ کی منو ببره؟ تو پرسیدی مثلا چی خواستی که کسی نبردتت؟ از کی؟ از کل بچهات، 5 تا بچه داری؟ همشون مشغول زندگی خودشون، همشون که 23 دارم به تو میرسن. خالشدی هر روز اینجاست، سعید هر روز اینجاست. نه میگم خواه هستن، اینجا هستن، ولی مسافرت بردن من تو این سن کار سختیه. حالا مسافرت نه، چرا مثلا من میرم بیرون تو خیابون میبینم توی مال پیرزن پیرمردا دارن راه میرن. نمیدونم مثلا میرم توی پارک میبینم دارن راه میرن، میرم تو استخر میبینم دارن اینا ورزش میکنن، میرم زمین تنیس میبینم پیرزن داره تنیس بازی میکنه. تو چرا اصلا به خودت اصلا نمیرسی؟ چرا همیشه فقط مثل یه کارگر میمونی که من باید غذا درست کنم، چون اینا رو تمیز کنم، لباسشون رو بشورم، بذار یه بزنم پشت راحت بشی؟ هیچ کسی نداریم الان دیگه، برای هیچ کی کار نمیکنم. خب همون وقتی که کار تموم شده میگی انگار یه کارگری هستی که بیکار شدی. نه نه، بالاخره هر وقت دلم بخواد میرم بیرون، هر وقت نه. تو این هوا روزگار رو گند اینجا کجا دارم؟ نه این بهونه کجا نیاد. تو الان این همه سال اینجا، 7 سال، 7 تابستون، 3 ماه تابستون، میشه 21 ماه داشتی بری بیرون. تو این 21 ماه حکم 30 روز میشه 650 روز تو وقت داشتی بری بیرون. تورنتو رفتم، پله امید رفتم، یه مام مونده. خب باشه، اونم میری از فرودگاه میری تو خونه میشینی تا روز آخر. حالا مثلا دو تا هفتم ببرن بیرون میشینی تو ماشین. ولی خودت زندگی نمی‌کنی. یعنی مثلا اینجا یه پیرزن که خواب بلند میشه، مثلا میره پایین میگه من باید برم فلانجا کافی بخورم. میره دو ساعت از خود پیاده میرسه به کافی شاپ، کافی میخوره برمیگرده. بارون هم باشه چتر میگیره، حالا هوا خیلی تخنه باشه قبول نمیره، ولی 70% اوقات شدنیه دیگه، یه چتر میگیره دستش میره. تو هیچ کدوم از اینا رو من ندیدم واسه خود داشته باشی، نه به خود برسی، نه بری بیرون، نه رفیق بازی کنی، نه مثلا یه پلانی داشته باشی که مثلا آقا من دلم میخواد یه تلویزیون بزرگ بخرم. یه چیزی برات تعریف کنم، فیلم اون شب رفتم دکتر، حال نداشتم، با خالصادی رفتم دکتر آزمایش کلی دیگه، همه رو آزمایش کرد، اومدم خونه داشتم میمردم. سعید اومد گفتش که مامان بیا چیز بیا فلان، من بایستم اینجا، تو برو دستشویی، بیا من برم. گفتم تو برو، من خودم میرم، به تو کاری ندارم. یه خود جو تنگ بزن سعید نخوبه. سعید اومد پیش، سعید اومد اینجا، رفت، من رفتم دستشویی، یه دفعه مثل که یه نفر منو بلند کرد، از رو دستشوی پرد کرد پایین. نه بابا به خدا، انقدر هنوزم درد میکنه کونه. آره خوردم زمین، داغون شدم. حالا سعید رفته، میخوام از اونجا افتادم، میخوام بلندشم، نمیتونم، هر کاری میکنم نمیتونم. خلاصه هی شادی نگاه میکنه توی این دوربینا، من کجا این نگاه میکنه، یه دفعه میبینه سرم از اونجا، یه سر آنجا پیداست. من هم توی کون کون با کون تا اون دم پل اینجا اومده. مامان کجایی؟ گفتم اینجا. گفت خورد زنی؟ گفتم آره. گفتم نه یا الان میام. من آخه این یه ذره جا رو راحت همیشه میامده، چون خورده بودم زمین دیگه قدرت نداشتم که اینجا بلندشم بیام بشنم. میخوری زمینم؟ وحشی میری زمین، من دیدم میخوری زمین. یعنی یه جوری میری که انگار کشتی کجه، با سر میبینی معلق میبینی، این که هفت جاد نمیشکنه عجیبه. خیلی چیز خوردم زمین، زانو، این زانون داغون شد، این زانون داغون شد، خیلی امسال زمین خوردم. الان ما باید چیکار کنیم که توی خوره به خود برسی؟ چرا فکر میکنی فقط باید بدتر شی؟ چرا این باور رو داری؟
چی باشم؟ چرا فکر میکنی؟ الان مثلا سرم پا درد میکنه؟ با هم زانو هم درد میکنه. نه راه نمیتونی بری خوب. خب درسته، باید با چرخ دارد. کمرم درد میکنه. چرا یک کاری نمیکنی که بهتر شه؟ چه کار کنم؟ مثلا کمر، ورزش کمر. میکنم هر روز ورزش میکنم، اگه نکنم خوش شدم. میکنی هر روز؟ آره. خب الان میخوام برات ورزش کنم. آره. نه میخوام بدونم که مثلا ندیدم تا حالا یه بار تو زندگی مثلا زمین میدونم این ماما جو کجایی بگی دارم میرم بدوام، دارم میرم اسکی بدوام. آره چرا عجیبه برات؟ من میبینم پیر زنی 80-90 سالی که میره میدوه. از اول خیلی خب، تو چرا این اول نداشتی؟ من کلا زنای ایرانی همه رو خیلی لش میبینم. من هر روز من یه دونه مامان دوستامو نمیشناسم که مثلا ورزشکار باشه. مثلا مامان چیکار میکنه؟ هفته یه بار میره والیبال بازی میکنه، هفته یه بار میره استخ حتما، مامانم مثلا تنیس بازی میکنه. شاید معلم تنیس باشه به خاطر اینکه پول در بیاره میره، ولی یه عادت ندیدم که به خاطر خودش، به خاطر علاقهش این کارو بکنه. چرا خانمای ایرانی انقدر کونگو شدن؟ چرا به خوشون نمیرسن؟ چرا سرعتش؟ از اول نازلازی بار اومدن دیگه. خب باشه، کسی که نازلازی نه به سرعتش بسش اهمیت داشته باشه. خب من اون موقع که جوون بودم استرخم رفتم، خیلی استرخ میرفتم. من یه بار یادم نمیاد اونجا تو ورزش کرده باشی. من 90م، من خونه چند روز موندم، یه بونه یه بار یه مایو ندیدم خوش کرده باشی، یه بار ندیدم یه دونه راکت گوشاشی نمیدن. اینا این چرخ الان که نمیتونن زمین، الان که زمین بشنن دیگه نمیتونن بلنشن با هم چون خب ندارم. حرف من همینه، تو اگه هفته یه بار باز خود ورزش میکردی به این وزن نمیافتادی. هر روز با این چرخ ورزش میکنم، تو نمیدونی چقدر من ورزش میکنم. خب پس چه جوان بودی چرا نمیکردی؟ جوان بودی؟ من از جوانی ورزش میکردم. چه ورزشی میکردی؟ ورزش مثلا بهمون یاد میدادن مثلا همه برای لاغر شدن فلان، اینا همیشه ورزش میکردم. تو زندگی یه بار شنا رفتی؟ شنا؟ دست بذاری زمین اینجوری بری بالا پایین؟ آره. شکم رفتی بخوابی جی بیه بالا شکم بزنی؟ خیلی ورزشه. من پیراست پار 10 سال پیش اصلا انقدر پاهم درد میگرد نمیتونستم تکون بخورم. اون دوربین رو ناکن حافظم. دوربین رو ناکن حافظم. من رفتم اینجا پلوی چیز فکر کنم من اونجا، چون من بدن تو دوربین نگاه میکنم. یه آقای بودش ورزشگاه؟ نه چیزه بگو کایروپراکتر. پلو میرفتم ورزش میکردم، بهم یاد داده بود پاهم درد میکرد ورزش میکردم، ورزش یاد داد. اومدم خونه چقدر من با ورزش هایی که اون به من یاد داد استفاده کردم، چقدر ورزش کردم، همون باعث شد که تا حالا میتونم روپا هم باستم خیلی. خب حالا من یه سوال دارم، اینجا یه جا هستش که مثلا استخر بعد زمین استخر بالا پایین میشه. آها. یعنی دستگاه داره این زمین استخر رو میارم بالا در حدی که تا فقط شکمت تو آب باشه. اها. بعد توی این باید بری جلو و بیای عقب. یه مثلا 20 تا پیرزن و پیرمرد دیگه میان. یه موزیکی میذارن، یه نفرم جلو وایساده میگه کار منو بکنیم، بیاین جلو بریم. خیلی هم ریلکسه، من فقط واسه اینکه تکون بخوری. چرا اونو انجام نمیدی واسه خودت؟ آخه باید رفت شما میگی من اصلا همه اینجا کار دارم. خب من که کار ندارم. خب من تو رو تا از خواب بیدار کنم شب شده دیگه. دقیقا من هفته تو بیدارم، چی میگی تو؟ نه من اخه نمیدونم، همه گرفتارن، تو هم گرفتاری، بچه هم خود بر مدرسه، اون میخواد بر سر کار، اون میخواد. خب اون گرفتاری هم به من رب داره. من اگه هفته یه بار بیام این بچه رو نگاه بکنم. تو اتاقای کارتون نگاه گوش گوش میده ماما کنم میگه. من اگه هفته یه بار بیام ببرم اینجا میای با من؟ بشه اینجا بگم بیاد مایو تو ردیف کنه ببریم اونجا ببین چه احساسی داره. الان حال ندارم. حال چی رو نداری؟ الان اصلا آب گرم اصلا مریضم الان. خب یه اونجا تو خوب شی دیگه. نمیتونم. چرا نه؟ نمیتونم اصلا شونشو ندارم. کاری نبکنم باید راه بری تو آب. خب میدونم رفتم، راهم رفتم، اونجام رفتم، استخرم رفتم. برو چرا تو بدن کجا رفتی استخر؟ به جون تو خیلی استخر رفتم. کی؟ با نیکی میرفتی. یعنی مثلا نیکی کلا سه بار رفته باشه اونجا. ها؟ تو میگم کلا نیکی سه بار رفته باشه اونجا. نه اصلا نوشته بودم با بچه ها میرفتم. خب تو چیکار میگه با بچه ها رفتی داد میزدی؟ منم میرفتم اونجا. آره میشه زیاد بغل پاشش پنجره هات داگی میخوری؟ نه من خودم اسم نوشته بودم میرفتم تو دیگه. واقعا؟ چون میگم ما باغمون تو ایران سخت داشت.
یه بار ندیدین من بزرگم بیاد به پتوآب شنا کنه دو تا کرال بزنه. واسه همین دیگه خاموشش کن. داستان گفتن آسونه. دیگه زندگی اینه. تو هر جا که تونستی آدم. خب پس الان تو این چیزو میدی با من بیه 5 دفعه بریم استخر. فقط 5 دفعه. هر هفته یه بار. حالا بذار خودم بهتر شو بهت خبر. نمیخوام. من همین الان میخوام ببرم که این ریختی. من چون این ریختی میخوام ببرم. یه آب داغ، فضای گرم. نه خب حالا الان فرنا. میام تو سونا، میام تو هات تاب. اصلا بدن تکون میخوره. ببین من باید یه نفر من به من کمک کنه. من نمیتونم جلوی تو خرسه گندل لقشم که من لباس بپوشم. خیلی خب دخترت هم میبریم. شینجا خودش میاد. مایه ندارم اصلا. مایه میخریم بابا. مایه چیه؟ مایو. مایو میخریم برات. تو نگران مایه نباش. مایه گنده میخریم برات از زیر گردن تا نوک شست پات هم بپوشونه. چش. که وقت. ان شاءالله که همیشه خوب باشی، خوش باشی، سلامت. چرا ایرانی نگو ان شاءالله همیشه خوب باشید. میای یا نه؟ نمیدونم. جلوی دوربین نذارین. شاید حالا تو رفتی من فردا مردم. چه ما 8 سال منتظر این شایدیم. اگه می‌خواست بیفته 8 سال پیش اتفاق می‌افتاد. نه خب حالا اگه مردم کی چه؟ اگه نمردم حتما. خیلی خب بذار. زنده ای؟ زنده. خب نمردی. خب حالا چی؟ سمس رو ببخشید. خب راست میگم برای چی نمیخوای به خود برسی؟ ببین الان داره همین حرفو زدی گفتی نه اگه نمردم چرا وایسادی بمیری؟ تو الان فقط وایسادی بمیری. خود از خدا میخوام بس میکنی؟ خدا اولا وجود نداره، بعدش هم الان سالایی که دیگه کار نمیکنی، بچه ها دیگه به همشون بزرگ شدن، همشون به چیزی رسیدن، چرا تو اشغال نکنی بری تو اون استخر قشنگ یه موزیکی گوش بدی بیای بیرون، اصلا روحت شاد شده، بعد یواش یواش عضلات شروع کنه قوی تر شدن. حالا اون وقت جوون بشم اونو چیکار کنه؟ خب یه شوهر سیاپوس برات میگیریم دول مشتی تازه فهمید داگیرستان یعنی چی؟ عمه این کاره نیست بابا، عمه این کاره بود خوش 30 سال عمر از روزی که من یادمه بی شوهر بود، اگه میخواستی که شوهر کرده بود دیگه. آقای دشی من کوچیک 4-10 سالم بود مرد دیگه. چند سالم؟ 5 سالم بود آقای دشی. آقای دشی خیلی وقت بیچاره مرد از شر این خانواده رو. خود اون قوی بود، خودش تو ساواک ماواک بود. آره بابا ساواکی، همه فامیلی بابا ساواکی بود. بعد عمو دشی بیجان. ساواک خوب بود یا بد بود؟ ما نمیدونیم. من نمیدونم ساواک چیه. ساواک. ساواک عده بود. خطرناک بود؟ اصلا همیشه آدم های خلافه میگرفته. از خلافه ها چیز داشت. اصلا اف بی آی ایران بوده؟ بله. ما خانواده همون ساواک هم بسیم کرد. خیلی خب. فهمید من پس میخواستم بگم که آقا چرا یه آدم خانم ایرانی به سلامتی آیندهشون نمیرسن. توی جوانی لش میکنن، پیر که میشن فقط آی وایستادیم تا ببینیم چی میشه. بلکن بابا همین دنیا همینه، میان و پیر میشن و جوانی. خیلی خواه اگه همینه چرا جوانیشون خوب و کال نکنن با هفته دوبار رفتن تو ورزش؟ چشم. پس میای دیگه؟ آره. خیلی خواه آقا من 5 بار تو رو میبرم استخر. باش. اون استخر رو آور رو بیا. بعد از 5 دفعه میتونی قور بزنی. اگه دفعه اول بیای وای همه جام درد میکنه، آب خورد بهم مریض شدم، به تخمم ها. من داستان قبول نمیکنم چون من آب بهم خورده سرما خوردم. سرما خورده یا سرما نمیاد. من از این در برم بیرون یه هفته مریضم. خیلی خوب در همین وقت هفته یه بار دیگه. یه بار میبرمه. 6 روز خوب شد دوباره یه بار میبرمه. 6 روز خوب شد یه بار میبرمه. اگه دفعه 4 دیگه مریض نشدی، دیگه مریض نمیشی. خوب میشی. پس قبول کرد. منم باید میام. ما هم میریم تو استخر آب بازی میکنیم، میریم هات تاب، میریم سونا. باش. من اونجا خاص مثلا بهت میگم ما اونجا بیا چپ بیا راست، به اطلاعات میدم که مثلا بدیم بعد چیکار کنی. ولی همه چی تابلو دیگه. ولی جالب یه عقب کار خاصی نداره. حالا یه سر میوه بخور گلوت خوش شد دیگه مرد. نه من میگم غذا زرش پوله مشتی دادی. آقا در اصل همین به خودتون برسیم، به مامان بابات، به مامانا بیشتر، به مامانا و خاله ها و مامان بزرگاتون بگین خورد تکون بخورن. اگه نخورن آیندهشون میشه این ریختی. بعد فقط بعد بشینه تو خونه بگه که چرا من نمیمیرم، چرا من نمیمیرم. و این ناراحت تنگ کننده است واسه یه انسان که مثلا نمیفهمم چرا به جای برسی که بگی من میخوام بمیرم. خودم شاید میخواد برسه به بهشت. آره بهشت.
واقعا واسه بهش منتظری؟ بله دو. یعنی الان به خود نمیرسی تا بری تو بهشت؟ چون؟ یعنی الان به خود نمیرسی به خاطر اینکه میری بهشت؟ آره. بعد تو بهشت من قرارم نه قرار نیست همین ریختی بری خب تو بهشت. نه بابا بهشت چی پاشد میگه چم کن دو خونه تو. خب جواب بده دیگه، چه جواب نمیدی، چه وقت چه میگی؟ چی بگم؟ چرا دلت میخواد بمیری؟ چی؟ چرا دلت میخواد بمیری؟ کی گفته میخوام بمیرم؟ خب هم تابلوه، کار دیگه نمی کنی. نه حالا میخوام برم مسافره. مثلا من با یه زده نه مسافرت نمیخواد بری، بری مثلا چرا واقعا حال نمی کنی؟ مال اینا ها چرا با یه مسافرت من نمبرش، زد همه زر میزنی چون کونگوشتی، واسه یه دو اسکوتر خریدم میگه یکی یکی برشت از این موتورا خریدم که برقیه مثلا مکسیمو ساعتش بود چند 12 کیلومتر کمترینش بود 2 کیلومتر بعد ما آدم میگم سفارش نمیکنه سه روز بردم بهش یاد دادم تو خیابون ما هم رفتیم قشنگ میتونه آسانسور بهش یاد دادم بره توش بیاد بیرون اونم دست میزنه یکی از دختراش بهش گفته که اگه بری بیرون یکی رو زیر کنی آقا چی رو زیر کنه با ساعت 3 کیلومتر بری یکی رو زیر کنی میبرن زندان اینم ترسو دست بهش دیگه نمیزد من برم 4000 دلار پول بدم یه موتور واسه تو بخرم یه بار سوارش نشی یه ما سواری کردم خیلی بله بعد از اینکه خبرو شنیدی دارم میگم یکی رو زیر کنم یعنی خود عقل نمیرسه که تو کی رو بخوای زیر کنی فکر کن دیگه تمومش کن خاموشش کن آقا این بهترین مامان بزرگی به دنیا از خدایی نمیدیم من چقدر با این حال کردم یه بار دیگه هم میگم یک بچه که نمیدن روسری سرش میکرد چادر سرش میکرد نماز میخون همه رو ازش گرفتیم خدا اضافه نگذره اینقدر کم ریختی بگم من پرد کم چیزی باشه بیرون تا قبول کرد که خود عاقل باشه اینا منو بیدین کردن دینم ازن گرفته ایمانم گرفته پاشو جمع کن تکون بقالی درمتون گرم روز خوبی داشته باشین چاکس